سلام. امروز آموزش یه دسر خوشمزه داریم یا یک عصرانه خوشمزه، مخصوصا برای عزیزانی که قند دارن و نمیتونن از شیرینی و کیک استفاده کنن. این بسیار خوشمزه هست و میتونن درست کنن و بخورن. این بسیار مفید و خوبم هستش که من الان موادشو میگم. تخم مرغ، 4 عدد تخم مرغ داریم که من از قبل تک تک تو ظرف جداگونه شکندم و توی ظرف ریختم. عرض کنم خدمتتون که دارچین داریم، حدود 1 قاشق مربا خوری ما دارچین میریزیم. خمیر مایه داریم و یکم هم پودر بیکینگ پودر داریم. اینم شکر استیویاست، همون شکری که برای کسانی که قندشون بالاست میتونن استفاده کنن. این برگش هم هست، من برگش هم به شما نشون بدم. اینم برگشه، برگ همین استیویاست که این برگش برای توی چای و جوشانده ها بسیار خوشمزه و خوش‌طعمش هم میکنه. یعنی حدودا شما 4 تا برگ این توی یه قوری بریزین، یعنی قشنگ شیرینش میکنه. میتونه برای جوشانده ها و چای رو از برگش استفاده کنید. وانیل داریم، یکم وانیل میریزیم. روغن زیتون هست و خرنوب اینم پودرش هست، آردش کردن اینجا به این صورت. دیگه زمانی که از این خرنوب استفاده میکنی نباید از پودر کاکائو استفاده کنی، چون این خودش رنگش قهوه‌ایه. آرد نارگیل داریم، آرد نارگیل هم اینجا حاضری گیر میاد. آردشه تقریبا 1/2 پیمانه ما آرد نارگیل میریزیم و 1/4 پیمانه هم خرنوب میریزیم. خب می‌بینیم که با هم دیگه درست کنیم. 2 تا قاشق غذاخوری از این شکر میریزم. این یکی، اینم 2 تا. برای کسایی که بسیار شیرین میخوان 2 تا کافیه. وانیل داریم، چند تا قطره وانیل کافیه. 2 تا 3 تا قطره فکر کنم افتاد. بیارم یکم نزدیکتر که شما ببینید. این دوربینو بدم پایین تر. خب ما الان تخم مرغ ها رو میزنیم. اول یکم سر و صدا داره. بعد این خوب میزنیم که سخت کنیم. حدود 30 ثانیه تا 1 دقیقه اگه بزنیم خیلی بهتر میشه. حدودا 1 دقیقه شد. حالا ما تو این مرحله روغن بهش اضافه میکنیم. 3 تا قاشق غذاخوری پر
روغن، ولی یواش یواش بهش اضافه میکنیم، کم کم اضافه میکنیم، همزمان که میزنیم روغن هم اضافه میکنیم. یه قاشق، اینم 2 قاشق، اینم 3 قاشق دیگه کافیه. پودر بیکینگ پودر داشتیم که ما قاشق چای خوری بهش اضافه میکنیم. و خمیر مایع داشتیم، اینم حدوداً 1 قاشق مربا خوری اضافه میکنیم. پودر دارچین داشتیم، پودر دارچینم حدوداً اینم 1 قاشق مربا خوری، خب 1 قاشق مربا خوری پر سرپر اینم اضافه میکنیم. دیگه خرنوب داشتیم، اینم حدوداً 1/4 پیمانه، پیمانه ها روش هم نوشته اینجا، این 1/4 حدود 60 گرم زده فکر کنم، نه 1/4 پیمانه. ما 1/4 پیمانه اینا اضافه میکنیم. پودر نارگیل داشتیم، آرد نارگیل هست اینجا، به این صورت هستش. اینم ما حدوداً 1/3 پیمانه ولی پر میریزیم. سرپر شد دیگه. اینم پودر نارگیلمون. خب من به آرومی هم میکنم. یه ماهی تقریبا اینجوری به دست میاد. نه زیاد سفته و نه زیاد روونه، اینجوری هستش.
خب ما اینو تو مایتابه میخوایم درست کنیم. یکم روغن میزنیم کف مایتابه و حرارت اول روشن میکنم من. یکم روغن ته مایتابه ما میکشیم. و این کنارها لباش هم میکشیم که این صورت. یکم که چرب شد، خب رو حرارت هم هستش. الان ما این مواد رو قشنگ به ظرفمون اضافه میکنیم. روشو یکم صاف میکنیم. و حرارت رو خیلی کم میکنیم. ما حرارت من بیارم پایین. اگر شما اجاق گازتون گازی هست میتونید از این دمکنای برنج بذارین زیرش. من حرارت رو کم کردم و اینجا در مایتابه رو یه دمکش گذاشتم و حدوداً 10 دقیقه میذارم با حرارت کم. بعد میام چک میکنم ببینم چجوریه، به شما هم نشون میدم. خب این دسر ما حاضر میشه. ما یه نوشیدنی هم درست کنیم. دارچین داریم، دارچین ها رو تکه میکنیم، برزیم توری. زنجبیل داریم یه تکه، این زنجبیل سودانی هست خیلی تنده، من یه تکه کوچیک مندازم. هل داریم، بهتره یکم فشار بدیم که دونه هاش در بیاد، دهنش باز بشه، دونه هاش دیگه در میاد. 3 تا دونه هل داریم، 3 تا میخک داریم، گل محمدی داریم، برگ استیویا داریم که برای شیرین کنندهش هستش، شیرینش میکنه. حدود 4 تا برگ، حالا اینا چون تکه شده من همینجور ریختم، 4 تا برگ برای یه قوری کافیه، شیرینش میکنه. و گل گاوزبون داریم، اینا میریزیم. خب و یه قاشق مربا خوری هم چای سبز داریم، چای سبز هم به قوریم رو اضافه میکنیم. آب جوش میریزیم روش. میریم میذاریم که دم بکشه. خب تا دمنوش ما دم میکشه ما دسرمون چک کنیم. حدودا 10 دقیقه شده. آره بسیار خوب شده، چون حرارتش خیلی کم بوده. من تکه کنم پشتش رو چک کنم. یه لحظه
این صورت. اگر آرد نارگیل رو زیاد بزنین سفت میشه، ولی اگر شما کمتر بزنین پف این بیشتر میشه. من اون طرفش چک کنم ببینم چی شده. طرفش قشنگ سرخ شده. اگه نخواین این طرفش هم بذارین سرخ بشه هیچ مهم نیست. من یه 2-3 دقیقه دیگه هم این طرفش هم با حرارت خیلی کم میذارم. خب یه چند دقیقه دیگه ما این طرفش هم میذاریم. خب تا این 2-3 دقیقه دیگه حاضر میشه من برم خامه و یه چیزی هم بیارم برای روش که تزیین کنیم. خب بعد از 3-4 دقیقه دیگه گذشته ما چک میکنیم حاضره، پخته. اگر شما بذارین یک هم خنک بشه بعد روش رو تزیین کنید خیلی بهتره. خب حالا من چون میخوام به شما نشون بدم الان تزیینش میکنم. خامه داریم، من خامه رو همینجور میذارم روش. و اینم از زغالخته و توت فرنگی و آب انار و آلوسیا خودم درست کردم. من میریزم روش. این دسر ما حاضره، بسیار خوشمزه. کسانی که قند دارن و نمیتونن از کیک و شیرینی قندی استفاده کنن بهترین که اینو تو خونه درست کنن و نوش جان کنم. من یه دمنوشم درست کردم، دمنوشم بیارم. کنم گرفته لیبشو. آها گرفته بود، الان باز شد. خب اینجا کم تمیزکاری کنیم و اینا رو دوباره برمیگردونیم تو قوری و میذاریم باز دم بکشه. دم نوشمون و اینم دسر ما. انشالله شما هم درست کنیم، میل کنیم. نوش جان.